به نام خدا و عرض سلام خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم درباره یکی از اشتباهاتی که اکثر مردم انجام میدن مربوط به دوای جاغور به نام لیووتایروکسین میباشه. خدمت دوستانشون طور خلاصه صحبت کنیم. لیووتایروکسین دوایی که برای مریضی کمکری جاغور یا هایپوتایرویدیسم استفاده میشه. هایپوتایرویدیسم توسط دکتر با دیدن علائم در مریض مثل حالت ضعف و یا برادیکاردی یا کم شدن زبان قلب و فشار خون بالا ممکنه داشته باشه مریض و جلدهای خشک و موهای خشک و همچنان ممکنه که قبضیت و همچنان در حافظه اختلال به وجود بیاید که با دادن یک معاینه لابراتواری خون به نام TSH و T3 میتونه تشخیص بده که 100% که مریض هایپوتایرویدیسم یا کمکری تایروید داره که معمولا TSH بین 0.3 تا 6 میلی یونیت در هر لیتر نرمال گفته میشه. بالاتر از 6 که معمولا بالاتر از 10 100% تشخیص میشه که مریض هایپوتایرویدیسم داره که باید لیووتایروکسین داده باشه که جانشین هورمون تایروید میباشه. وقتی که دکتر تشخیص داد و دوای نسخه لیووتایروکسین به شما نوشته کرد، در اینجی طرز مصرف از او خیلی مهمه که اکثر بیشتر گفتیم که باعث اشتباهات زیاده میشن. در جمله همراه با غذا میخورن یا بعد از غذا میخورن لیووتایروکسین. در صورتی که باید لیووتایروکسین نیم ساعت الی 1 ساعت پیش از غذا همراه با آب خورده شه، نه همراه مثلا چای و قهوه همچنان ممکنه تاثیر لیووتایروکسین پایین بیاره، چرا که اکثر غذاها باعث کم شدن جذب لیووتایروکسین میشن و تایروکسین تاثیر نمیکنه. همچنان بعضی دواها با لیووتایروکسین تداخل میکنن و جذب از او به هم میزنن. از جمله کلسیم که در بعضی دواها مثل مولتی ویتامین منرال اینا وجود داره و خود کلسیم در بعضی آنتی اسیدها وجود داره و همچنان آلومینیوم، مگنیزیم و دیگر آنتی اسیدها، همچنان آهن جذب لیووتایروکسین رو پایین میاره و دیگر دوایی که جذب پایین میاره کلسترامین همچنان و دوای معده مثل اومپرازول، پنتوپرازول و فامیل پی پی آی مثل لانسوپرازول و نکس ایزومپرازول و دیگر دوایی که در بازار موجوده که از فامیل اومپرازول می باشن، اینا جذب لیووتایروکسین به خاطر که اسید معده پایین میارن اختلال وارد میکنن و جذب پایین میارن. لذا تفاوت زمانی بین مصرف لیووتایروکسین با این دواهایی که قبلا ذکر کردم حدود 6 ساعت باید تفاوت داشته باشه. یعنی اگر لیووتایروکسین صبح پیش از غذا میگیرین، کلسیم و دیگر دوایی که قبلا ذکر کردیم مثل آنتی اسیدها و آهن، کلسترامین و اومپرازول اینا در باید چاش بگیرین بعد از ظهر که تفاوت حدود 6 ساعت باشه که جذب لیووتایروکسین به هم نزنه. و همچنان خود لیووتایروکسین برای مریضای قند یا دیابت باعث کم شدن قند، باعث کم شدن تاثیر دوای ضد قند میشه. باید دکتر اونا عیار بسازه بعد از اینکه لیووتایروکسین تجویز میکنه دوای ضد قند رو همچنان باید عیار بسازه و اساس از و معاینات باید بعد از 6 تا 8 هفته معاینات TSH بعد از اینکه دوا شروع میکنیم باید تکرار شه که در اونجا معلوم شه که تاثیرات چه اندازه تاثیر کرده و اگر TSH بازم بالا باشه نشون میده که دوا کمتر تاثیر کرده و باید دوز بالا ببریم. همچنان در مریضان حامله که زنان حامله که قبلا لیووتایروکسین میگرفتن اگر حامله میشن باید مقدار لیووتایروکسین بالا ببرن، هفته اقلا
2 تابلت در هفته باید به دوزاژ قبلی خود اضافه کنند. تشکر از اینکه آخر ویدیو با ما بودین. اگر ویدیو رو مفید دیدین برای دوستان و دیگر اقوام شریک بسازین، خصوصا به کسانی که از فامیل شما مریضی جاغور دارن و دوای لیووتایروکسین میگیرن شریک بسازیم. خدا نگهدار.